درود به شما عزیزان، هر کجای جهان که هستید، هر کجای ایران که هستید. میزبان خانم غزال مدیریان هستیم. قرارهایی که داشتیم همه به بیقراری رسید، یعنی پنجشنبه های ما آروم آروم شد جمعه و شنبه و اینها. خواهید بخشید دیگه، زندگی در خارج کشور هم گرفتاری های خودشو داره، هم ایشون و هم من درگیر موضوعات و رویدادهایی میشیم که اجازه نمیده گاه سر قرارمون باشیم. ولی هر زمانی که ایشون باشه و اسناد تازه‌ای که همیشه دارن، تازگی خواهد داشت برای ایرانیان، هموطنان گرامی. سخن کوتاه به اتفاق شما. سلام و خوش آمد به شما خانم مدیریان گرامی. عرض ادب و احترام خدمت شما جناب چالنگی و نازنینانی که بیننده و شنونده ما هستند. خوبه خانم مدیریان، این فاند بگیران حرفه‌ای رو تلاش‌های شما خوب قطعا مؤثر بوده، مخصوصا این جیغ بنفش رو که از اول عهد کردید چی به زمینت میزنم. بله. در این مسیر به نظر میرسه که کاملا موفق شدین دیگه. کسی فریب بازی ها و ترفندهاش رو نمیخوره. بقیه موضوعات این رهبر پلاستیکی که خواستم بسازن. اما همچنان به نظر میرسه این فاند بگیران مقدار زیادی قطع شده، ولی تلاش هایی از طرف لابی های غیر مستقیم و مستقیم جمهوری اسلامی هست که اینا دوباره به فاندی دست پیدا کنن یا کسان دیگه ای که ظاهرا مستقل به نظر میرسن. در این زمینه جویا هست. بله درسته. از همون اول که این اقدام ترامپ اعلام شد و فاندها به مدت 90 روز اول قرار بود متوقف بشه و بعد که بودجه هم به مجلس رفت، خب افرادی بودند که با این قضیه مخالفت داشتن و مدام در هر فرصتی بر ضدش صحبت میکردن. خود فاند بگیران که شکایت های اینجا و اونجا ثبت کردن و البته میبینیم که قضیه به نمایندگان مخصوصا دموکرات هم کشیده و اونها حالا که لایحه بودجه بر روی میزهاشون هست به این مسئله فاندها خیلی میپردازن و قطع شدن فاندها و مخصوصا کمک‌های خارجی رو یک قضیه ناخوشایند برای حقوق بشر عنوان میکنن. بله خب چه کسانی، یعنی چه جریانات کلی که شما زیر ذره بین دارن تلاش میکنن که دوباره این فاندها به اصطلاح از سر گرفته بشه؟ یا دیدم و خوندم که مثلا خانم یاسمین انصاری هم در این به تازگی کنگره رفته، مجلس نمایندگان هم در این زمینه کاری کرد. بله درسته. ببینید خانم یاسمین انصاری که یکی از جدیدترین نمایندگان راه پیدا کرده به کنگره هست، ایشون خب در سری کارهایی که انجام داده تعداد تظاهرات‌های متفاوتی بوده که بر علیه متوقف شدن کمک‌های مالی خارجی آمریکا ایشون ترتیب دادن و خب یه عده‌ای رو هم جمع کردن و اون رو رسانه‌ای هم کردن. در خود مجلس هم ایشون بارها و بارها جزو امضا کننده های نامه ها و بیانیه های کنگره به سنا برای بازگرداندن فاندهای به اصطلاح حقوق بشری و دموکراسی بودند. خب شاید ایشون تشخیصش اینه که این تجمعات و این چیزها اثر مثبتی داره برای مردم ایران، یا مثلا این فاند بگیران اما کارنامهشون چیز دیگری اکثرا. بله بله دقیقا درسته. ببینید مجموعه عمل کرده ایشون اونطوری که من متوجه میشم خیلی دغدغه مردم ایران رو از اون نمیشه تشخیص داد و بیشتر خب به عنوان یک نماینده تازه وارد و جوان کنگره که عضو یکی از کمیته های کمتر شناخته شده هم هست، بیشتر دنبال معروفیت هستیشون و عملکردش اینطور نشون میده که میخواد خودش رو و اسمش رو مطرح بکنه که دوران بقاش در کنگره طولانی تر بشه. چقدر ایرانیان نقش داشتن حالا در حوزه انتخاباتیش یا جاهای دیگه
در همین واشنگتن در یاری رسوندن به ایشون به، چون الان وقتی داره میاد راجع به مسائل ایران صحبت میکنه، معنی دومش اینه که ایرانیان حمایت کردن یا مورد نظرشونه که حمایت بکنن بعدن از شوچه از قضیه. ببینید قبل از اینکه ایشون وارد مجلس بشن خب اتفاقات زیادی افتاده بود که خیلی از چهره‌ها فعالیت کردن و ما اونها رو شناختیم، ولی در هیچ کدوم از اونها چنین اسمی مطرح نبود و ما یاسمین انصاری رو جای دیگه‌ای نشینده بودیم تا زمانی که وارد کنگره شد و مخصوصاً اخیراً با قضیه لایحه خلیج فارس که ایشون به کنگره معرفی کرد بیشتر اسمش مطرح شد. ایشون در زمینه مبارزه با حکومت جمهوری اسلامی هیچ گونه فعالیتی تا امروز نداشته و به همین دلیل هم هست که چندان از ایشون اسمی ما نمیشنیدیم. اما بعد که مطالعه میکنیم و برمیگردیم به روند ورود ایشون به سیاست کلاً بررسی میکنیم، میبینیم که سال 2020 برای اولین بار این نام توسط مؤسسه نایاک در فهرست کاندیداهای مورد حمایت این مؤسسه اعلام میشه. در بیانیه‌ای که به مناسبت انتخابات جو بایدن برای سال 2020 منتشر میکنه، از جو بایدن حمایت میکنه و بعد لیست نمایندگان اعضای شورای شهر، نمایندگان سنا و کنگره و اعضای شورای شهر مورد حمایت خودش رو که لیستی از کاندیداهای ایرانی بودن رو هم معرفی میکنه و برای اولین بار اسمی به نام یاسمین انصاری معرفی میشه که اون به اصطلاح کمپین انتخاباتی برای شورای شهر فینیکس در ایالت آریزونا رو راه انداخته بود و نایاک خودش رو به عنوان حامی اصلی این کاندیدا معرفی میکنه و در همون بیانیه هم اعلام میشه که نایاک تونسته تا اون روز، تا روز بیانیه $600,000 کمک مالی برای این کاندیداها جمع آوری بکنه از اعضای خودش و به این صورت میشه که خب یاسمین انصاری وارد دنیای سیاست میشه و توسط نایاک هم تبلیغ و حمایت میشه. از همونجا من تصمیم گرفتم که برم و مدارک کمپین و کمک‌های مالی به کمپین شورای شهر خانم انصاری رو پیدا بکنم که وقتی شما وارد یا دولت یا بهتر بگم شهرداری آریزونا، فینیکس آریزونا میشین، اونجا میتونید که از سامانه این نهاد این مدرک رو پیدا بکنید و چون این یکی از اصول شفاف سازی به اصطلاح قانون‌های آمریکا هست که اهداهای مالی به کمپین ها و اهدا کنندگان اون رو معرفی میکنه و مبالغی که اهدا کردن. در این مدرک وقتی که به اسامی اهدا کننده ها نگاه میکنیم، اسامی سرشناسی رو میبینید که اینها از اعضای لابی های به هر حال نزدیک به نایاک هستن. وقتی ما میگیم لابی های نزدیک به نایاک، منظورمون این گفتمان هست که اونها به براندازی یا مبارزه با جمهوری اسلامی تأکیدی ندارن، بلکه از تحریم ها به شدت انتقاد میکنند و حامی مذاکره با حکومت جمهوری اسلامی هستند و میگن که برای زندگی ایرانیان آمریکایی تلاش میکنن که اونها رو به خواسته های اونها رو به دولت مردان آمریکایی برسونن. خب این لابی ها بین مردم به عنوان لابی جمهوری اسلامی معروف شدن. یکی هم نیستن، تعدادشون متعدد هست اما ریشه همه یکی است. حالا این بحث مفصل تری هست و افرادی که به این کمپین خانم یاسمین انصاری مبالغ بسیاری رو اهدا کردن از همون سال 2020 اعضای این لابی ها بودند. گفتید $600,000 نایاک کمک کرده بود برای من؟ بله. خب درباره خود نایاک، چون ممکن برخی از بینندگانمون به دقت نشناسن، بله، میشه بفرمایید؟
بله، نایاک مؤسسه‌ای هست که سال 2002 فردی به نام تریتا پارسی اون رو بنیانگذاری کرد و این در واقع لابی بود که اومد و خودش رو یک پل بین آمریکا و ایران معرفی کرد و از روز اول هم سیاستی که دنبال کرده این هست که افرادی رو در جمهوری اسلامی مرتبط می‌کرد به سیاستمداران آمریکایی و پل ارتباطی بین اونها بود. بیشتر از اصلاح طلب‌ها میتونیم مثال بزنیم که نایاک اونها رو به عنوان افراد قابل مذاکره با آمریکا معرفی میکرد و این مذاکرات رو تشویق میکرد و با صحبت با اعضای کنگره و سنا و روابطی که با رده‌های بسیار بالای مخصوصا دموکرات‌ها برقرار کردن اعضای نایاک تونستن که نفوذ قابل توجهی رو برای خودشون در این دم و دستگاه پیدا بکنن تا اونجایی که می‌بینیم رابرت مالی که زمان بایدن مسئول میز ایران بود روابط بسیار بسیار نزدیکی با تریتا پارسی داره. پسر رابرت مالی الان در کوینسی برای تریتا پارسی کار میکنه و این روابط با ایجاد نایاک برای افرادی مثل تریتا پارسی و اطرافیان او فراهم شد. خب هر کسی اسمش برده میشه بارها گفتیم میتونه بیاد در این برنامه شرکت کنه یا رسما به طور رسمی محضری میتونن برن بانک جای امضاشون تصدیق کنه یک نماینده معرفی کنه. اینکه من نماینده فلانی هستم فلان پسرعموی اون هستم یا پدر یا مادر یا هر کسی هستم این نه. رسما معرفی بشه. درها بازه بیان صحبت کن. در اینجا این نایاکی که فرمودید و سابقه طولانی هم داره قبلا یه اسمی داره شورای ایرانیان آمریکایی هم که بله. اسم غلط اندازیه چون اسمش دارن همه ایرانیان آمریکایی رو در بر میگیره همین که خیلی از ایرانیان آمریکایی یا ایرانی تبارهای آمریکایی مخالف حتی همین نایاک هستن. این یه سوء استفاده است یا به نظر میرسه چنینه نمیدونم. بله دقیقا. ببینید سال 1990 American Iranian Council یا شورای ایرانیان آمریکایی با هدفی که خودش اعلام کرد گفتگو و تفاهم بین ایالات متحده و ایران تأسیس شد. 13 سال بعدش یعنی سال 2003 3 نفر از اعضای این هیئت مدیره این نهاد به اسم حسن نمازی، اکبر قهاری و فرج علایی اونها اومدن و یک کمیته اقدامات سیاسی ایرانیان آمریکایی رو تشکیل دادن که خودشون اسم AI پک رو روش گذاشتن یعنی پک ایرانی آمریکایی و این پک به اصطلاح یا این گروه با استفاده از ثروت ایرانیان آمریکایی موفق تونستن با یک سری از افراد کنگره و سنا ارتباطات خیلی به اصطلاح نزدیکی برقرار کنن. چرا؟ چون به کمپین اونا کمک مالی میدادن. این چیزی نیست که پوشیده باشه. کمک‌های مالی بسیاری براشون جمع می‌کردن. خب و این باعث شد که خب اینا برای خودشون یک لابی مستقل بشن که تا امروز هم فعالیت می‌کنن. اون اولیه که اشاره کردید که در عهد میلادی اگر اشتباه نکنم اگر اشتباه می‌کنم به من خواهید گفت هوشنگ امیر احمدی هم در جزء افراد دقیقاً بله درسته. همه تشکیلات دیگه رو انداخته و بیشتر تا 6-7 ماه پیش که من دنبال می‌کردم از سپاه پاسداران حمایت می‌کرد الان به شکل دیگه نمیدونم در آقای هوشنگ امیر احمدی. خب خانم مدیریان بیان را بگن که خب خیلی خب اینا عقیده و فکر و راهی که تشخیص میدن اینه با تحریما مخالفن میگن بیان مذاکره بکنن با این حکومت که عملا یعنی یه جور از اصلاح طلبی میشه گفت حمایت میکنن اگر این باشه یا هرچی این از نظر شما به عنوان یک بانوی ایرانی پژوهشگر که به هر دو طرف اشراف دارین اشکال اساسیش کجاست؟ تجارتیه که به اسم ایران میشه
یا اینکه حقه‌بازی است در جهت‌های دیگه، یا نه یک افکار و شیوه‌ای است که ممکنه توجیه پذیرم باشه برای خودشون دست کم یا عده دیگه. چه هست؟ ببینید اینها یک گفتمانی رو متاسفانه معرفی میکنن و مشروعیت میبخشن که آمریکا بتونه تحت اون به مذاکراتش با جمهوری اسلامی ادامه بده. در صورتی که ما نقض حقوق بشر رو میبینیم که روز به روز در ایران داره بیشتر و بیشتر میشه، صدای براندازان بلند و بلندتر میشه. اما چرا این صدا وقتی که به مثلا مذاکرات هسته‌ای میرسه ناگهان کاملا نادیده و ناشنیده گرفته میشه و بحث مذاکره پیش میاد؟ خب برای اینکه این گفتمان رو این لابی ها و این نهادها در اختیار سیاستمداران قرار میدن و طوری اون رو میچینن کنار هم که یک مشروعیتی بهش میبخشن. مثلا اینکه ترامپ میاد میگه در این حکومت هم آدمهای خوبی وجود دارن که میشه باهاشون مذاکره کرد، این دقیقاً گفتمانیه که این لابی ها اون رو به اصطلاح فراهم کردن و بهش دامن زدن و کلی برای اینکه این رو جا بندازن هم پول خرج کردن. این ضرریه که ما میبینیم زده میشه. چرا؟ چون عده‌ای که خودشون رو نماینده ایرانیان معرفی میکنن از این گفتمان دفاع میکنن و ما چون آمار درست و حسابی هم نداریم که چند درصد از ایرانیان پشت این لابی ها هستن یا نیستن، اونها خیلی راحت میتونن خودشون رو یک صدای اکثریت معرفی بکنن، در صورتی که ما میدونیم اینطور نیست. خب من استنباط خودم رو اگه متوجه شدم و توجهی رو که مطرح میکنم اگر اشتباه هست به من خواهید گفت. اینی که عرض کنم خدمتتون، نایاک یا لابی های جمهوری اسلامی میان مثلا به طور مثال به خانم یاسمین انصاری کمک میکنن که میاد میره تو کنگره. بله. خانم کنگره خانم انصاری. بله. خانم روز میخوام اگه اسمشون یه لحظه اشتباه شد. خانم یاسمین انصاری میاد و میفته پشت سر این داستان که نه قطع نکنید، فاندا رو قطع نکنید. درست؟ بله. یه دایره بدبستونی اینجا هست که در این دایره بدبستون اون وقت رهبر سیاسی هم نمیگم ایشون، یعنی اون لابی های جمهوری اسلامی سعی میکنن رهبر پلاستیکی درست کنن، از جیغ بنفش گرفته تا بقیه، و بعضا هم عملا تجارت میکنن با مسائل مشکلات ایران و اینها. استنباط من از حرف شما این دایره یک جوری در واشنگتن آمریکا داره اینطور عمل میکنه. بله دقیقا همینطور هست. بله دقیقا همینطوره. این متاسفانه اون خواستی که اینجا بیشتر نشون داده شده این هست که این مبالغ فاند ها کمک به حقوق بشر کرده و اگر قطع بشه ضرر بزرگی بر حقوق بشر وارد میشه و دموکراسی. متاسفانه این در حالی که به هیچ عنوان واقعیت نداره مسئله هست که اینها دارن مطرح میکنن و خب در کنگره هم وقتی این مطرح میشه یه مقدار نگران کننده است، برای اینکه تا اینجا تلاش ها موفق بوده و این فاند ها متوقف شده و امیدوارم با روندی که الان داره پیش میره، من حالا تمام بودجه ترامپ رو نه تخصصش رو دارم و نه میخوام اینجا راجع به صحبت بکنم، اما این قسمتش که این فاندها متوقف شده مثبت هست و امیدواریم که ادامه پیدا کنه، مگر اینکه این موانع مثل خانم یاسمین انصاری و افرادی که پشت ایشون هستن و دارن این صدا رو تقویت میکنن موفق بشن، که امیدوارم اینطور نباشه. کلمات شبیه همه من به قول مصریان یه همچین جایی که حوصله‌شون سر میره میگن کفایه با دیگه بسته. یعنی دیگه فاندا این که یعنی با کدوم حقوق بشری کمک شده تمام این تلاش‌های واقعا به اون شکلی که باید در ارتباط با مطالبات مردم ایرانه، از جیغ بنفش و دار و دستش گرفته تا برومندها و بقیه. آیا به نظر میرسه اونطور که شما استنباط میکنید دولت ترامپ به این آگاهی رسیده که نه این یک تجارته و نه مسئله حقوق بشر؟ اینو میبینید؟ ببینید من مطمئنم که حتی
دولت قبل از ترامپ و دولت قبلتر از اون و دولتی که اصلا اینها رو تصویب کرد به هیچ عنوان دنبال حقوق بشر ایران نبود و نیست، دنبال دموکراسی برای ایران نبود و نیست. اینها همه با یک سری سیاست‌های ژئوپلیتیکی طرحش گذاشته شده. اونها کاملا از این که به چه کسانی این رو دادن آگاه هستن و میدونن که اینها قصدی جز آنچه که در به هر حال چارچوب یک سری پروپاگاندا هست انجام نخواهند داد. بنابراین فقط اولویت ها تغییر کرده جناب چالنگی. اولویت دولت قبلی چیز دیگری بود، اولویت این دولت چیز دیگری است و پول رو از جای دیگه برمی‌داره به اولویت خودش تخصیص میده. این هست قضیه. ولی از روز اول اینها میدونستن که این جز تجارت و یک نام چیز دیگری نیست. خب ایرانی‌ها چه کار میتونن بکنن؟ دست کم ایرانیایی که در آمریکا هستن، اروپا هستن، دسترسی دارن، امکان دارن. این چه میتونن بکنن که این دایره در واقع مغایر با منافع مردم ایران، خواسته‌های مردم ایران، وضعیت حقوق بشر در مخالفت اصلا ربطی نداره؟ چه میتونن بکنن برای اینکه دوباره نیفته روی همون چرخه فاند بگیرن و به ریش مردم بخندن؟ بله، ببینید هر چقدر هم ما اینجا بشینیم و درباره تاثیر مخرب اینها صحبت بکنیم و اینها خب اونقدر تاثیر نداره مگر اینکه ما هم یک لابی تشکیل بدیم و مقابل این لابی بایستیم. ببینید اینها لابی دارن و این لابی داره گسترش پیدا میکنه و شاخه میده، ولی من در مقابل اون رقیبی نمیبینم و تا وقتی که ما این لابی رو نداشته باشیم که آنچه خودمون میخوایم رو هم اونجا فریاد بزنیم، تا وقتی اینجا با هم بشینیم صحبت کنیم جز آگاهی چیز دیگری نیست. باید این لابی تشکیل بشه به نظر من. به لابی که اشاره میکنم برای افراد مختلفی هست، هم از ایرانی تبعات و آمریکایی، از افراد نامدار هست تا افراد بی‌نام و نشان در اینجا فعال هستن، در واشنگتن ایالت‌های دیگه و چنین کرده و چنین میکنن که باز هم میگم در عمل ارتباطی به مردم ایران ندارن. حتی بعضی از این فاندگیرها حتی آمدن و گفتن سپاه پاسداران رو نباید در فهرست تروریستا بگذارید. این کم کم مونده بود اگه یه خود درها بازتر میذاشتن جایزه صلح نوبل هم برای قاسم سلیمانی دست پا کنه. در حال از این جوایز که همینطوری هست دیگه، در یه خود لابیگری میشه دست پیدا کرد به این جواز. خب خانم مدیریان، سخنی هست، زمین مونده، در خدمتی، بفرمایید. میخواستم توضیح بدم درباره لایحه خلیج فارس قبل از اینکه خیلی میدونید خیلی البته از اون زمانی که این خیلی اوج گرفته بود که خوشبختانه خیلی هم کوتاه بود، چون مردم ما خیلی آگاه شدن از چندین سال اخیر که با این موج‌ها زیاد دیگه توجهی نمی‌کنن. البته زمانی که این لایحه معرفی شد خیلی سعی کردن که این اسم یاسمین انصاری و این لایحه رو بولد بکنن، در صورتی که خب خط زمانی رو که من البته بهش اشاره کردم در یکی از توییت هم خیلی خیلی جالب و واضح این قضیه رو نشون میده که زمانی این خانم این لایحه رو معرفی کرد به مجلس که 7 ساعت قبلش ترامپ در ریاض سخنرانیش رو کرده بود و گفته بود من قصد تغییر اسم خلیج رو ندارم، گفت خلیج ایران رو ندارم. و خب ما میبینیم که در واقع این ضرب المثل روغن ریخته رو نظر امامزاده کردن دقیقاً کاری بود که این خانم انجام داد. این لایحه در واقع یک پاراگراف لایحه هست که میگه که با بودجه دولتی این اسم خلیج فارس تغییر نکنه و در مدارک دولتی این اسم تغییر نکنه و این رو دوستان باید بدونن که چون مجلس نمایندگان در حال حاضر مجلسی هست که به سمت جمهوری خواهان بیشتر تمایل داره و قدرت اونها بیشتره و دموکرات ها قدرت کمتری دارن. این از یک سو، از سوی دیگر اولویت هایی که الان در آمریکا هست از سوی دیگر و فاکتور سوم هم کسانی که این لایحه رو پشتیبانی کردن که فقط یک نفر هست،
این لایحه احتمال خیلی خیلی زیاد به جایی نمیرسه. اما اجازه ندیم که با یک همچین اسمی و فقط مطرح کردن این مسئله بخوان که شخصی رو ایران دوست یا ملیگرا نشون بدن. این خانم در طول زمانی که از اولین روزی که وارد کنگره شدن تا امروز درباره ملت ایران، حتی درباره رنج و درد و اتفاقاتی که در داخل ایران توسط حکومت جمهوری اسلامی میفته، حتی کلمه‌ای صحبت نکرده. حتی یک کلمه از این مذاکرات انتقاد نکرده و در مورد اونها حتی نظر نداده. جایی که شاید بلندترین صدا رو ما میتونیم داشته باشیم و یک ایرانی تبار بلند بشه و بگه که این مذاکرات به نفع مردم ایران نیست و به هر حال این قسمت موضوع رو هم صداش رو به جهان برسونه، متاسفانه اینجا خاموشی و سکوت مطلق میبینیم. اما ایشون به هر حال در مورد خیلی مسائل دیگه که هیچ ربطی به ملت ایران نداره و بیشتر در واقع منافع ایرانی آمریکایی های ثروتمندی رو که به کمپین ایشون کمک مالی کردند پشتیبانی میکنه رو در به اصطلاح اولویت های خودشون قرار دادن. بنابراین معرفی لایحه خلیج فارس هم میتونه فقط برای معرفی بیشتر خود ایشون باشه و هیچ ارزشی برای ایران و ایران دوستی نخواهد داشت. استفاده از این فرصت ها به همه کسانی که در پی فرصت و بهره برداری از فرصت ها هستن این کار انجام میدن، کما که خود مسئولای جمهوری اسلامی که ایران رو به خاک سیاه نشوندن، خلیج فارس گویان پریدن وسط و سینه درآمدند و همه اینا، ولی خب مردم اعتماد که نمیکنن. مردم کاملا میدونن و کنگره آمریکا رو که اشاره میکنن حتی کسان مانند یان عمر فلسطینی هم نیست و حتی از تروریست‌های 11 سپتامبر هم حمایت کرده بود، حتی آمدن به شکلی اومدن یه کاری کردن رفتن و حتی میاد از گروه‌های مثل حماس، گروه تروریستی حماس مثلا به نحوی حمایت میکنه. خب انتظار میره یک ایرانی تبار وقت در کنگره آمریکا هست از نقض حقوق بشر در ایران، چه ایشون چه هر کس دیگه، به طور با صدای بلند و مکرر و پیگیر صحبت کنه و حمایت کنه و علنی کنه و عرض کنم خدمتون در این زمینه ها. و وقتی این نشه راه باز میشه برای برداشت‌های دیگری که بسیاری از اونها منطبق بر واقعیت ها هست، اونطور که ایشون اشاره کرد خانم مدیریت. سپاس بسیار. بازم یه خود فکر کنید ببینید چیزی نکته‌ای نمونده باشه. فقط برای حسن ختام در واقع باید این رو بگم که ببینید خیلی ها از کسانی که مستقیم یا غیر مستقیم باعث بقای جمهوری اسلامی شدن از واژه نایاک و لابی جمهوری اسلامی سوء استفاده میکنن و با مخالف نشون دادن خودشون با این نهادها سعی میکنن که خودشون رو همراه مردم نشون بدن، در صورتی که مردم ما دیگه گول اونها رو هم نمیخورن. هر کسی که یک روز و فقط یک روز به بقای جمهوری اسلامی مستقیم یا غیر مستقیم کمک کنه، چه با تفرقه افکنی، چه با حاشیه سازی، چه با فاند گرفتن و در جیب خود گذاشتن و چه با تأسیس مؤسسات بیخاصیت، اینها همه در زمره همون چتری قرار میگیرن که ملت ما اونها رو ایران ستیز و فرصت طلب مینامند، چه اسمش نایاک باشه، چه اسمش جیغ بنفش باشه، چه اسمش بنیاد چه باشه. ملت ما متوجه هستند که اقداماتی که این سری افراد میکنن حتما لازم نیست علنا به نفع یا در حمایت از حکومت باشه. غیر مستقیم هم به بقای این حکومت کمک کردن همون خیانتیه که مردم ایران، ملت ایران هم توی که اشاره کردن فرزندانی مانند خود شما دارند که با دقت تمام مزربین دقیق حرکاتی رو که علیه یا به ضد یا به زیان مردم ایران تشخیص میده و تاجران زخم‌ها و رنج‌های ملت ایران رو هم کاملا شناسایی و معرفی میکنه. سپاس بسیار داریم از شما سرکار خانم غزال مدیریان که با تلاش پیگیر خودش همچنان پیگیر این هست که راه درستی برای همراهی دولت‌ها و ملت‌های دیگه با
خواستهای مردم ایران پیش رو بیاد و در آینده دست از حمایت‌ها یا راه‌های کج برداشته بشه. با سپاس از شما. ممنون از شما و همراهان نازنینتون. امید دیدار در شماره‌های آینده این کانال یوتیوب. بینندگان عزیز، یا چهارشنبه یا پنجشنبه یا جمعه، یکی از روزهای هفته آینده باز هم در خدمت خانم مدیریان خواهیم بود با همراهی شما عزیزان. این برنامه رو حتما به هر طریقی که میدونید و میتونید تکثیر کنید این برنامه رو، چون که میتونید و وقت دارید زیرنویس انگلیسی بگذارید برای افراد مسئول در آمریکا و جاهای دیگه ارسال کنید. این گامی هست. صحبت از مبارزه میکنید برای وضعیت موجود در ایران. این یکی از راه هاست که به نتیجه میرسه. منتظر این اقدام شما هستیم عزیزان بیننده. روزگارتون خوش، که روزگار خوش خواهد آمد. بی تردید.